نصیرالدین سید مرادزاده عینی وفات کرد. استادان قدرشناس و خاطره نویسنده محبوب خود، اساسگزار ادبیات سویتی تاجیک، یکمین پرزیدنت اکادمی فنهای تاجیکستان، این هیکل یادگاری را گذاشتند. بنزدم پیرمردی شرق دیدم، به نور آن را سراپا غرق دیدم. ادیب از نور دولتمند گشته، به نور از جان و دل پیوند گشته. همیشه روشنی را آرزو داشت، امید از وقت و از روزی نکو داشت. ولی در حجره تنگ بخارا نمی شد روشنایی هیچ پیدا. در آنجا او نمی دانست که چون براید آفتاب از برج گردون، چسان از آسمانی پرستاره زمین را ماه می سازد نظاره. نمایشگاه تابوت و کفن را ادیب از مدرسه از حجره تار نگه می کرد بر شهر دلازار. بزیری گنبزی شهری بخارا فقط می دید تاریک آسیا را. در آنجا خونی آدم جوی می شد، زمین از مردگان بدبوی می شد. در آنجا مرگ خندان کفسنی داشت، سیاهی با سفیدی دشمنی داشت. چراغ این مدرسه در کنج تیره به مثل کرمی شب می سوخت خیره. به چشمی نور جو مردی ادبگاه، گهی خیام می شد شعله ما. ز سعدی گاه آتش پاره می شد، به گردی رودکی سیاره می شد. یگانه دفع سودایش همین بود، حیاتی نور جوینده چنین بود. به او گفتند که روزت سیاه است، به آدم روشنی جویی گناه است. تو اکنون در چه زندان بخوابی، بمیری و مرادی دل نیابی. به بالای سرش جلاد آمد، دمی شمشیری استبداد آمد. پس از روز و شبانی انتظاری، پس از رنجوری و خواری و زاری، وزیری چاه دستی روس آمد، فروزان نورهای روز آمد. بدین سان اکتبر آن را رها کرد، بدین سان با چراغان آشنا کرد. فقط مانده است از دوری اسیر امیری. کسی که خلق را مشهور گردید، نخستین بار سیر از نور گردید. وطن از جهل و تاریکی شد آزاد، به عینی شأن شهرت ها فرستاد. خودی استاد مشعل شد، علو شد، چراغی مردمی دنیای نو شد. برویش نور بینم، برق بینم، ویدا سرگذشتی شرق بینم. چو عینی شرق اسیر و بینوا بود، وزیری چاه زندان آسیا بود. کنون شرقی که هم بیدار گشته است، با آزادی پرستان یار گشته است. مبارز صلح جو بی باک بینم، زمین بود و کنون افلاک بینم. کهنسالی که دیده دو زمان را، غم و اندوه و شادی جهان را. کهنسالی که دل پر از امید است، رهش مانند موهایش سفید است. من اکنون می روم پاییز آید، ملاقاتی نوی در پیش باید. ملاقاتی نوی با پیرمردی، ادیبی آزموده هر نبردی. ادیبی خویش را آغوش کردیم، زدنهای دلش را گوش کردیم. به استادی قلمکش داد پیغام، تمامی شهر از هر یک در و بام. سلام آمد
درود آمد به عینی، سلامی چون سرود آمد به عینی. سخن رانم من از باغ دلارا، شما در باغ سیری نور بینید، دلی خود را از آن مسرور بینید. چراغی جاودانی در فروز است، درخشان چهره روز است، روز است. نویسنده صدرالدین عینی در تمام عمرش از چی الهام می گرفت؟ این نکته را از همه خوبتر شاعر میرزا ترسونزاده بیان کرده است. استاد عینی مرد پرکار و میهنت دوست بودند. هرگاه که من با محبت به چین پیشانی استاد نظر می انداختم، به خاطرم موجهای دریاهای بزرگ و رودهای شوخ می آمدند. آن موجها هم وسیع، هم عمیق، هم مصفا بودند. آن موجها از مهنتی چندین ساله این ادیب بزرگ شهادت می‌دادند. بنابراین هم اثرهای ایجاد کرده استاد آینه دلی خلق ما شدند. آنها آرزو و امید و مبارزه های خلق ما را انعکاس می‌کنند. آنها کتاب‌های محبوب. استاد عینی اولین کشفیات چی می باشد؟ عینی اولین معلم در مکتب سویتی تاجیک، عینی اولین ژورنالیست تاجیک، خادم فعال ژورنال شعله انقلاب و گزیته آواز تاجیک، اولین تاریخشناس تاجیک، مؤلف اثرهای عاید به ادبیات و تاریخ خلق تاجیک، اولین نثرنویس تاجیک. اثرهای صدرالدین عینی آدینه، داخونده، غلامان، کتاب‌های دوست داشته هر یک تاجیک شدند. در پاوست آدینه عینی زندگانی پرمشقتی پیش از ریولوسیونی خلق عکس یافته است. خلقی در نتیجه ریولوسی اکتبر آزاد شده و بنیادکار حیات نو در رمن داخونده تصویر می‌یابد. رمن غلامان دوره یکسره مبارزه خلق تاجیک را در بر گرفته با تصویری غلبه کامل ساخت کلغازی انجام می‌یابد. یکی از موفقیت‌های بزرگترین ایجادیت عینی این پاوستی مرگ سودخور می‌باشد. در این پاوست ابراز قاری اشکمبه از جهت پسیکولوژی خیلی روشن و برجسته تصویر کرده شده است. این ابراز با برجسته ترین ابرازهای پولپرستان ممسکی در ادبیات جهانی آفریده شده‌اند به طور حقانی در یک قطار می‌ایستد. اولین حصه پربهای عینی در کار عمومی خلقی مرش حریت بود. از همین سرود ریولوسیونی جنگاورانه سالنامه ادبیات سویتی تاجیک سر می شود. ای ستم دیده وقت آزادی ما رسید، مژدگانی دهید ای فقیران، در جهان صبح شادی دمید. ابوالقاسم لاهوتی دو مرد بزرگ ادبیات ما سرآمدان ادبیات سویتی تاجیک هستند. من کیها باز در آرزوی دیدن این مبارزه ریاضت کش بودم. با ایجادات وی شناسا شدنم این آرزوی مرا باز هم زیادتر کرد. ماه اوگوستی سال 1925 من به زیارت این عالم معتبر مشرف شدم. استاد در خانه خود در بین صدها کتاب و دستنویسان نشسته و یک ورق کاغذ را برای کفش گذاشته چیزی می نوشت. آن وقت او نمونه ادبیات تاجیک را ترتیب می داد. پیش از آمدن من این اثر را پاک نویس کرده شده بود. برای یافتن یگان کتاب این یا آن شاعر تاجیک، صدرالدین عینی در بخارا روزهای دراز کوچه به کوچه و خانه به خانه می گشت. سال 1934 در مسکو انجمن یکم نویسندگان عموم اتفاقی برپا شده بود. در آنجا صدرالدین عینی
با استاد ادبیات سویتی مکسیم گورکی ملاقات کرد. گورکی در معروضه خود با تنتنه اعلان کرد که میتود ادبیات سویتی ما ریالیسم سوسیالیستی است. اساسگذار ادبیات سویتی تاجیک صدرالدین عینی با شاگردان خود بیرقبردار ریالیسم سوسیالیستی گردید. استاد عینی خود را شاگرد گورکی مینامید و تحریر تمام آثارهای او را به زبان تاجیکی گرفته بود. محبت صدرالدین عینی و گورکی بی انتها بود و فرزند گرانمایه فرزانه مهنت، شایسته تحسین صمیمانه مهنت، این پیر کهنسال جهان دیده فعال گردیده لینین شایسته تحسین، شایسته تحسین، شایسته حرمت. ماه اپریل سال 1941 در پایتخت وطنمان دهه ادبیات و صنعت تاجیک برپا شد و مسکو نمونه بهترین مدنیت کلاسیکی و حاضره زمان تاجیک را برده بود. استاد عینی با درامنویسان، رژیسورها، شاعران، نویسندگان، رسامان، بسته‌کاران صحبت میکرد، مصلحت‌ها میداد و هر یک ما با غیرت بی پایان خود الهام میبخشید. در آن روزها همه ما با سرداری استاد خود عینی پیش از همه بها مراق داشتیم که مسکوی عزیز و کامیابی های مدنیت سویتی تاجیک چی بها میدهد، درباره حقوق ما و میراث کلاسیکی چی میگوید. این مسئله ها برای آینده مدنیت ما حیاتی بوده. پارتی ما و حکومت سویتی و ادبیات و صنعت خلق قدیم تاجیک بهای بلند بر سینه ارباب مدنیت سویتی تاجیک صدرالدین عینی آردن لینین جلوگر کرد. ما یک گروه نویسندگان تاجیک با رهبری استاد عینی کتاب نوی نمونه ادبیات تاجیک را به چاپ تیار می‌کردیم. عینی کمبودی کلان کتاب خود را از همین عبارت می‌دانست که در آن شاعران بزرگ تاجیک حافظ عمر خیام که در حدود آسیای میانه حاضره زندگی نکردند داخل کرده نشده بودند. و گفت استاد ما باید اکنون این کمبودی نمونه ادبیات را اصلاح کنیم. ما شاعران مذکور را شاعران فارس تاجیک مینامیم، زیرا هیچ کس گفتن نتواند که تاجیکان حقوق فارس ها را به میراث مشترک کلاسیکی انکار میکرده باشند. ما تاجیکان این را انکار نمی کنیم، ولی از حقوق خودمان هم دست کشیدنی نیستیم. عالمان نویسندگان تاجیک با سرداری عینی اثبات نمودند که نظم کلاسیکی فارسی در آسیای میانه در بین اجدادان خلق تاجیکی ایرانیان شرقی نامیده می شدند و وجود آمده، بعد در جنوب و غرب پهن شده است و بنابراین محصول ایجادیت دو خلق ایرانی نژاد می باشد که این خلق ها در زمان ما به دو ملت تاجیکان و فارس ها جدا شدند. در همین اساس صدرالدین عینی اصطلاح تاجیک و فارس را در ادبیات به کار برد که حالا این اصطلاح را فن قبول کرده است. فضیلت به خود خاص صنعت تاجیک عبارت از این است که وی در زمینه مدنیت قدیمه عالی و عجایب به وجود آمده نشأ و نما می یابد. تاجیکان عنعنه‌های مدنی خود را از فردوسی، حافظ، سعدی آغاز می نمایند. شرق شناسی کهنه بای داد گفته بود عینی، وی مرد شرق شناسی کهنه بای داد، دعواهای کهنه وی مرد. به کلی تغییر یافت. در روزهای سخت جنگ بزرگ وطنی صدرالدین عینی همچون اگیتاتور، پوبلیتسیست، شاعر، نثر نویس، هجو نویس تمام استعداد خود، تمام قوه و غیرت ایجادی خود را به یک مقصد، به مقصد غلبه بر دشمن روانه کرد. در همه واقعه های زمان عینی همدم و همقدم خلق، به غم و شادی وی شریک بود. در دوره ریولوسیه، در دوره ساختمان حیات نو، در جنگ و روزهای غلبه همراه خلق بود. در آن سالها عینی
اثرهای وطن دوستانه خود شورش مقنع و تیمور ملیک را نوشت. او فکر و احتراس خود را همچون مبارز، گرجدنین، وطن دوست در قصیده جنگ و ظفر نام اثری خود بیان کرده است. آن لانه وحشانیت و ظلم فرو ریخت، بگذاشت ز خود خاطره زیشت جهان را. آن دبدبه آن مشمشه شد خاک رزیلان، زانو زده بر خاک و فرو کرده سران را. چون ارمیه فتح نشان، ارمیه سرخ افراخ به عالم علمی امن و امان را. او غم و علمی تلف شدن شاگردان خود را از سر گذرانید. نصر نویسی با استعداد حکیم کریم در راه مدافعه وطن جان خود را نثار کرد. در مدافعه مسکو دراماتورگ عبدالشکور پیر محمد زاده هلاک گردید. در وقت آزاد کردن پولش شاعر حبیب یوسفی قربان شد. صنعت ابرزهای برجسته آفریده است، دایما کار میکرد. در سالهای بعد از جنگ در ایجادیات عینی یادداشت‌های او موقعی اساسی داشتند. همگی 4 جلد یادداشت‌ها از چاپ برآمد. عینی نوشتن یادداشت‌های خود را وظیفه زندگی‌اش می‌دانست. نوشتم باز یک کتاب یادداشت‌ها تیار شد. دوستان همقلم صدرالدین عینی نویسندگان روس به این اثری مشهور او بهای بلند دادند. کتاب عینی از جهت صنعت بدیعی، از جهت قوه و دایره فکر در ادبیات عموم اتفاقی ما واقعی بزرگ است. یادداشت‌ها مجموعه نویله ها میباشند. عینی استاد زبردست سخن بوده، هر یک باب کتابش نویله مکمل است. درباره ایجادیات صدرالدین عینی گپ زده ایستاده، کس به اختیار سخن‌های یولیوس فوچیک را به یاد می‌آورد که گفته بود: عینی نه تنها نویسنده شماست، بلکه نویسنده ما هم میباشد. کتاب‌های وی برای ما نه تنها آثار صنعتی عالی، بلکه این چنین کتاب‌های درسی اند. بنابر همین این کتاب‌ها در مبارزه ما برای رولوسیون جهانی به واسطه یاری می‌رسانند. با همراهی عینی، لاهوتی، نویسندگان و شاعران پیرو سلیمانی، رحیمی، امینزاده، ترسونزاده، دیهاتی، میرشکر، رحیم جلیل، جلال اکرامی، اولوغزاده، باقی رحیمزاده و دیگران برای ادبیات نو کار می‌کردند و مبارزه می‌بردند. در ایام جوانی باری دستنویسی شیرین نام حکایه. آن کس حکایه را یک از نظر گذراندند و گفتند که پس از 3 روز بیاید. من پس از 3 روز آمدم. این دفعه استاد حکایه را کلمه به کلمه به من خواننده داده، خطاهای خودم را با دست خودم اصلاح کردم. پس گفتند که از نو نویسم. باز از نو نوشتم. باز اصلاح کردم. با همین طریق حکایه شیرین 7 بار اصلاح کرده شد. من شادی محاکمه کرده میشد. عینی این دفعه هم مثل همیشه منقط سختگیر و سیر طلب بودم. به هر یک جمله، به هر یک کلمه دقت داده عباره های مناسبتر و موافقتر توصیه میکردند. یک کلمه من که کار فرموده بودم به عینی معقول نشد و تا دمی که من آن را اصلاح نکردم استاد آرام و خاطر جمع نشدم. روزی من با استاد عینی سوال دادم که برای چی نسبت به دیهاتی اینقدر سختگیری میکنم؟ عینی تبسم کنان جواب دادم: چون که من او را دوست میدارم و سختگیری من به وی فقط فایده دارد. و این سخنان سعدی را مثال آوردم: از صحبت دوستی برنجم که اخلاق بدم حسن نماید. عیبم هنر و کمال بیند، پارم گل یاسمن نماید. کو دشمن شوخ چشم بیبا تا عیب مرا به من نماید. عینی بحث میکردن، مناظره میکردن و به هیچ یک چیز نامعقول ما رازگی نمیدادن. در یکی از مجلس‌های اتفاق نویسندگان داملا عینی هم اشتراک کردند. از بس که معروضه خیلی دور دراز رفت، من ورق کاغذی گرفته چون هر وقته این کسلی من است و رسمگیری سر کردم. نوبت آمد به داملا عینی. این جرأت کلانی بود، لیکن من رسمش را کشیدم. کمی مانند بود. وقتی که رسم اولوغزاده را کشیدم وای هم تا دیدی گفت: تو برادر تمام عمرم رسم کشی میکنی، هیچ چیز از تو نمیبراید. من با وی
ورق را گردانده نوشتم شعر حافظ را. گویند سنگ لعل شود در و خون جگر شود. ساتم این را خواند و قلم را گرفت و یک شعر دیگری نوشت. سالها باید که تا یک سنگ اصلی ز آفتاب لعل گردد در بدخشان یا عقیق اندر یمن. من پرسیدم از آن کیست؟ وی نوشت نمیدانم شعر کدام شاعر است، اما شاعر قدیمی بود. معلوم می شود که فکر ماتریالیستی داشته است. ما هم تا با یکدیگر سوالا میز نگاه کردیم، لیکن دامولا عینی بی‌طاقت شده بود. برادرها چیکار کرده استادید؟ ما این کاغذ را باید پیشکش کردیم. دامولا عینی باید برک را دوست می داشت و در حال در اینجا نوشت خاک مشرق شنیدم که شود در 40 سال کاسه چینی، صد بروزی زنند در بغداد لاجرم قیمتش همی بینی. سعدی. بعد از آن آقای سکک و دامولا گفته این مروزه کی تمام می شده باشد؟ تنها همین قدر گفتن که مضمونش کم است. من نوشتم در بساط نکته‌دانی خودفروشی خوب نیست، یا سخن دانسته گوی ای مرداقی یا خموش. این شعر حافظ است. دامولا خندیدند و گفتند کم گوی گزیده گوی چون دور که از اندک او جوان شود پر. لاف از سخنی شدور توان زد آن خیشت بود که پر توان زد. شعر نظامی گنجوی. نویسندگان تاجیک از عینی بسیار بسیار تعلیم گرفته ایم. یک وقت نویسنده جوان بسیار با استعداد ما طالیس حکایه نوشته. در حکایتش قهرمانان خود را زننده بود. استاد عینی با اون نویسنده جوان یک مکتوب نوشته او را تنبیه کرده. مکتوب داملا در ژورنال شرق سرخ چاپ شده بود. برای همه نویسندگان تاجیک درس عبرت گرد. در آنجا عینی به گفته های استاد گورکی تکیه کرده میگفتند در زمان سویتی ما با واسطه پهن شدن مکتب معارف مطبوعات زبان خلق عوام هم اصلاح شده به زبان ادبی نزدیک شده است و در این زمان به اثرها درآوردن زبان ویران کوچگی مردم بی‌سواد روا نیست. زیرا خواننده باید از مطالعه اثر نویسنده زبان خوب یاد بگیرد، زبانش را اصلاح کند و تکمیل دهد و شاگردان مکتبی ما که زبان ادبی را در مکتب می‌آموزند با خواندن اثرهای نویسندگان تاجیک باید آن زبان را مستحکم کنند، نه اینکه از خواندن اثرهای ما زبان ویران آیند. در این مسئله استاد عینی بسیار سختگیر بود. سال 1944 من نو از فرانک برگشته بودم. ما تقریبا هر روز یا روز در میان به زیارت داملا می رفتیم. یک روز دیدم داملا عینی خفه و غمگین می نمودند. از گفتگو معلوم شد که یکی از رفیقان آن روز یا یک روز پیش و عینی خبر داده است که دوست دیرین داملا کمونیست چخ یولیوس فوچیک به دست جلادان فاشیستی در پراگ کشته شده است. این خبر به عینی بسیار تاثیر بد کرده است. عینی خیلی متاثر بودند. به این مناسبت عینی سال 1935 را به خاطر آوردم که در آن وقت یوبیلی عینی برپا شده بود و یولیوس فوچیک که مهمان ما بود. چندین بار در شب‌های ادبی برآمد کرده و ایجادیات عینی بهای بسیار بلند میداد. با عینی شخصا آشنا شده بود. عینی نقل کردند که یولیوس فوچیک در آن وقت داملا را به چخسلواکیه دعوت کرده بوده است. گفته است که وقتی که مملکت ما هم از کپیتالیسم آزاد شد و برای سوسیالیستی داخل شد، شما بیایید مهمان ما شوید که در چخسلواکیه مخلصان شما بسیار است. عینی پرسیدند که آیا قبر یولیوس فوچیک باشد یا نه در چخسلواکیه؟ من گفتم براستی نمیدانم، باید باشد. بعد اون کس گفتن با من زیارت قبر یولیوس فوچیک فرض شد. صدرالدین عینی نویسنده ملی تاجیکستان و ازبکستان یکی از کلاسیک های ادبیات سرملت سویتی می باشد. وی در کنفرانسی بین الخلقی نویسندگان آسیا و افریقا در قطار نمایانترین نویسندگان شرق حاضره نام برده شد. به قلم استاد عینی بسیار اثرهای کلان علمی آید به مسئله های ادبیات و تاریخ خلق های آسیای میانه و شرق نزدیک نیز تعلق دارند. دکتری فنهای فیلولوژی
صدرالدین عینی اولین پرزیدنت اکادمی فنهای ریسپوبلیک تاجیکستان انتخاب شده بود. حیات و ایجادیات عینی در موزه‌های سمرقند، بخارا و دوشنبه عکس یافته است. نکوشات موزه معماری استاد صدرالدین عینی جمع آمده ایم. موزه را کارمندان علمی انستیتوت زبان ادبیات به نام ابو عبدالله رودکی با مناسبت جشن 90 سالگی روز تولد استاد تیار کردند. رخصت دهید شما را به تماشای موزه تکلیف نمایم. مرحمت. عینی عادتاً مکسیم گورکی را زنده ابدی می نامید. این سخنها به خود صدرالدین عینی نیز دخل دارند. سراینده وطن زنده ابدی است. خلق تاجیک 75 سالگی روز تولد نویسنده محبوب خود را جشن می گیرد. دوستان عزیز و مهمانان محترم، رخصت دهید به پارتیای پرشرف لنین و حکومت پراقتدار سرخدوست سیدی، به خلق قهرمان و ایجادکار سیدی، بنابر مهربانی های پیدرپی به من نشان دادهشان تشکر صمیمانه بی اندازه و منتداری بی پایان خود را عرض نمایم. من که از 75 ساله عمری تا حال و سرگذشته خود 40 سالش را در زمانی که ازلی و امیری تاریک گذرانیده تنها در دوران سیدی چشم گشاده یافته خدمت عاجزانه کرده‌ام از طرف پارتیا، حکومت و خلق. این همه حرمت‌ها، غمخوری‌ها و مهربانی‌های پردرپی بی اندازه دیدم و دیده ایستاده‌ام. تاجیکستان به فرزند بزرگ خود مدح و ثنا می‌گوید.